خدا رو شکر برای این فرصت عالی دعا، پرستش، مشارکت، به خصوص مطالعه دست جمعی ما از کلام خدا. بیایید با هم این مطالعه انجیل پادشاهی خدا رو از متی باب 10 پی بگیریم. مطالعه امروز ما از انجیل متی متمرکز شناخت شاگردانی است که عیسی مسیح انتخاب کرد تا برای مأموریت بزرگ بشارت و شاگردسازی آماده بکنه و به عنوان رسول به سراسر جهان بفرسته. این مردم که به تصور برخی از ما از همان ابتدا قدیسانی بودند که به خاطر شایستگی، استعداد یا توانایی هایی که داشتن برای همکاری با مسیح انتخاب شدن، افرادی عادی مثل من و شما بودند که با ضعف، نقص و حتی گناهانی که داشتن اصلا آمادگی و شایستگی اون دعوتی که به اون خوانده شده بودن نداشتن. پس اونها باید با تحولی روحانی تبدیل می شدن و این کار رو مسیح با تولد تازه و آموزش های شاگردی در اونها انجام داد. از کلام خدا می آموزیم که وقتی خدا وارد زندگی انسان ضعیف و گناهکار میشه، با تبدیل او قادر کارهای شگفت انگیز انجام بده. در داوران باب 31 می‌فرماید شمجر پسر عناد رهبر اسرائیل شد. او یک بار با چوب گاورانی 600 نفر از فلسطینی ها را کشت و بدین وسیله اسرائیلی ها را از دست آنها نجات داد. و بعد دبوره و باراق بودند. به مدت 7 سال دشمنان اسرائیل بر اونها تسلط داشتند. اسرائیل به جایی رسید که میخواست تسلیم سلطه ظالمانه آنها بشه، ولی خدا یک مرد بسیار منحصر به فردی به نام جدعون رو برگزید. او آماده بود تا با مدیانی ها و عمالیقی ها بجنگه. او ارتش 32,000 نفره خود رو جمع کرد و با هدایت خدا از میان آنها فقط 300 نفر رو برگزید. آنگاه در داوران باب 7 آیه 12 لشکر دشمن رو چنین توصیف میکنه. داوران باب 7 آیه 12: مدیانی ها، عمالیقی ها و سایر قبایل همسایه مانند مور و ملخ در وادی جمع شده بودند. شترهایشان مثل ریگ بیابان بیشمار بود. این به این معنی است که شمار دشمن در مقابل 300 نفر سربازان مثل شنوماسه دریا بیشمار بودند. جالب اینجاست که سربازان جدعون برای پیروز شدن بر اون لشکر عظیم حتی لازم نبود جنگ کنن. تنها کاری که خدا از اونها خواست بکنن این بود که یک سری سر و صدا ایجاد بکنن. آنگاه مدیانی ها و عمالیقی ها همه یکدیگر رو در سردرگمی کشتن. پس میبینیم وقتی ما از قدرت ماورالطبیعی خدا استفاده میکنیم، تعداد کم نه تنها به دلیل شجاعت و فداکاریشون بلکه به دلیل پیروزی که خدا به اونها میده قهرمان میشن. یه نمونه دیگه در اول سموئیل باب 13 شرح یک مبارزه به ظاهر بی پایان با فلسطینی هاست. شاول پادشاه حاکم بر مردم اسرائیل هست و اونها دوباره با فلسطینی ها روبرو میشن و در وضعیت بسیار سختی قرار دارن. در اول سموئیل باب 13 آیات 5 الی 8 میخونیم که میفرمایند فلسطینی ها لشکر عظیمی که شامل 3,000 عرابه، 6,000 سرباز سواره و عده بیشماری سرباز پیاده بود فراهم نمودند. آنها در مخماس واقع در سمت شرقی بیت آون اردو زدند. اسرائیلی ها چون چشمانشان به لشکر عظیم دشمن افتاد، روحیه خود را باختند و سعی کردند در غارها و بیشه ها، چاه ها و حفره ها و در میان صخره ها خود را پنهان کنند. بعضی از ایشان نیز از رود اردن گذشته به سرزمین جاد و جلعاد گریختند. ولی شاول در جلجال ماند و همراهانش از شدت ترس می لرزیدند. سموئیل به شاول گفته بود که پس از 7 روز می آید، ولی از او خبری نبود و سربازان شاول به تدریج پراکنده می شدند. در اینجا می خونیم که شاول پادشاه اسرائیل عجولانه تصمیم می گیره تا خودش مراسم تقدیم قربانی های سوختنی و سلامتی رو به جای سموئیل نبی انجام بده
و درست در پایان مراسم سموئیل از راه میرسه و به او میگه که این چه کاری است که کردی؟ آنگاه شاول پاسخ میده که تأخیر تو و تعداد بیشمار لشکر دشمن باعث شد سربازانم فرار کنن و دیدم ممکنه که هر لحظه به ما حمله بشه. پس تصمیم گرفتم که مراسم را خودم انجام دهم. بعد ببینیم سموئیل چه پاسخی به او میده. به او میگه در اول سموئیل باب 13 آیات 13 و 14: سموئیل به شاول گفت کار احمقانه ای کردی، زیرا از فرمان خداوند خدایت سرپیچی نمودی. اگر اطاعت میکردی خداوند اجازه میداد تو و نسل تو همیشه بر اسرائیل سلطنت کنید. اینک سلطنت تو دیگر ادامه نخواهد یافت. خداوند شخص دلخواه خود را پیدا خواهد کرد تا او را رهبر قومش سازد. حالا در ادامه ماجرا میخونیم در اول سموئیل باب 13 آیات 19 الی 21 چنین میفرماید: در آن روزها در اسرائیل آهنگری یافت نمیشد، چون فلسطینی ها میترسیدند عبرانی ها برای خود شمشیر و نیزه بسازند، پس اجازه نمیدادند پای هیچ آهنگری به اسرائیل برسند. بنابراین هر وقت اسرائیلی ها میخواستند گاواهن، بیل، تبر و داس خود را تیز کنند، آنها را به فلسطین می بردند. اجرت تیز کردن گاواهن و بیل 8 گرم نقره و اجرت تیز کردن تبر و چنگال 3 دندانه و داس 4 گرم نقره بود. به این ترتیب در آن موقع سربازان اسرائیلی شمشیر یا نیزه نداشتند، ولی شاول و یوناتان داشتند. پس علاوه بر حمله قریب الوقوع لشکر بیشمار دشمن و دوم عدم یک رهبر، مشکل سوم سلاح‌های نامناسب بود. چون اگر دشمن حمله می‌کرد اونها میبایست با داس، بیل و تبر در مقابل اونها می‌ایستادند. حالا ببینیم که چه اتفاقی میفته. در اول سموئیل باب 14 می‌خوانیم که یوناتان پسر شاول با توکل به خدا تصمیم میگیره که با محافظش که پسر جوانی بود به قرارگاه فلسطینی ها بره و به خادمش چنین میگه. در اول سموئیل باب 14 آیه 6 میفرماید: یوناتان به محافظ خود گفت بیا به قرارگاه این خدا نشناسان نزدیک شویم، شاید خداوند برای ما معجزه‌ای بکند. اگر خداوند بخواهد با تعداد کم هم میتواند ما را نجات دهد. در ادامه ماجرا میخونیم که اونها به اردوگاه فلسطینیان میرن و خداوند به توسط شجاعت اونها و زلزله‌ای که رخ میده اونها را بر دشمن پیروز میکنه. نکته اصلی در اینجاست که خدا با تعداد کمی که به او توکل میکنن پیروزی‌های بیشماری به اونها میبخشه. با این مقدمه مطالعه امروزمون رو از متی باب 10 آیه 3 در رابطه با شناخت 2 نفر از شاگردان تحت نام‌های متی و توما پی میگیریم. تا کنون دیدیم که خدا افراد عادی رو برای شاگرداش انتخاب کرد. سپس اونها را تبدیل به رسولانی میسازه تا برن و برای او جانها صید کنند. به عنوان مثال خداوند از رهبران قوی و جسور و پر اشکالی مثل پتروس استفاده میکنه که مسئولیتی رو به عهده میگیرن، برنامه و استراتژی تعیین میکنن، با مردم روبرو میشن و رهبری میکنن. این خاصیت پتروس بود. و خداوند از افراد فروتن، ملایم و بی توجهی مثل اندریاس استفاده میکنه که اصلا به دنبال برجسته شدن نیستن، اما بی سر و صدا مردم رو نزد مسیح میاره. او همچنین از اشخاص غیرتمند، پرشور، سازش ناپذیر ولی بی احساس و بلند پروازی مانند یعقوب استفاده میکنه. عیسی مسیح همچنین از افراد حساس، لطیف، دوست داشتنی و وفادار و حقجو و صمیمی مثل یوحنا استفاده کرد و میکنه. و او از فیلیپ که شکاک، تحلیلگر، آهسته، ضعیف، بدون رؤیا و بدبین بود استفاده میکنه. و همچنین اشخاصی مثل نتانائیل، بارتولوما که جوینده حقیقت، صادق، روشنفکر، مراقب و عمیقاً تسلیم شده، پر از ایمان ولی در عین حال با گناه جدی مثل تعصب درگیر هست استفاده میکنه.
حالا همونطور که اشاره شد در ادامه میخوایم با 2 شاگرد دیگه به نامهای متی و توماس که گفتیم اینا از گروه دوم شاگردان هستن، در آیه 3 از گروه 4 نفره دوم هستن، آشنا میشیم. بیایید اول متی رو در نظر بگیریم. قبلا در باب 9 به مطالبی از زندگی او اشاراتی داشتیم. متی در تمام فهرست نام شاگردان همیشه در گروه 4 نفره دوم قرار داشته، اما هیچ مطلبی به جز یک مطلب کوچک در مورد او گفته نشده. در متی باب 9 آیه 9 میگوید عیسی بر سر راه خود به یک باجگیر به نام متی برخورد که در محل وصول باج و خراج نشسته بود. این تنها جایی است که درباره متی میتونیم در این انجیل بیابیم. انگامی که متی نام خود رو در باب 10 آیه 3 نامش رو در فهرست نام شاگردان قرار میده، خود را به عنوان متی باجگیر معرفی میکنه. هیچ شاگرد دیگری در فهرست نام شاگردان با ذکر شغلش یاد نشده. حالا ممکنه بپرسید چرا متی در اینجا خودش رو متی باجگیر معرفی میکنه؟ باجگیر بودن که افتخار نداره. خب در پاسخ باید تایید کرد که یک شخص باجگیر در آن زمان منفورترین و نفرت انگیزترین شخص در جامعه یهودیان بود. ولی با شناختی که از متی پیدا خواهیم کرد میتونیم نتیجه بگیریم که او به خاطر فروتنی که داشت به شغلش اشاره کرده. حالا برگردیم به آیه 9 در متی باب 9 که میگوید چون عیسی از آنجا میگذشت مردی مسمی به متی به باجگاه نشسته دید. بدو گفت مرا متابعت کن. در حال برخاسته از عقب وی روانه شد. متی در 8 آیه قبل یعنی ماجرای شفای شخص مفلوج نشون میده که عیسی آمده تا گناه را ببخشه. در آیات 5 و 6 مسیح به روشنی میگوید که قدرت یا اقتدار آمرزش گناهان رو داره. انگار درست پس از این ماجرا متی خودش رو به عنوان یک باجگیر گناهکار معرفی میکنه تا نشون بده که عیسی مسیح حقیقتاً قادر به آمرزش گناهان، حتی بدترین افراد مثل باجگیران هم هست. متی مثل پولس رسول خود رو بدترین گناهکاران میدونست. شاید به همین دلیله که متی در انجیلش هرگز از خودش صحبت نمیکنه. هیچ وقت سوالی نمیپرسه و هرگز اظهار نظر هم نمیکنه. هرگز در حوادث مطرح نمیشه. میشه گفت که او در انجیلش کاملا نامرئی و بی صداست. شاید فروتنیش به خاطر گناه بیش از حد در زندگی اوست. اما حال که فیض و بخشش عظیم خدا رو دریافت کرده حتی یک کلمه در مورد خود نمیگه و بنابراین خاموشه. البته تا زمانی خاموش میمونه که روح خدا از او میخواد قلمش رو برداره و انجیلش رو که متشکل از 28 باب در مورد عظمت شاه شاهان هست رو در عهد جدید برای ما ثبت کنه. متی از دید مردم اجتماع اون زمان یک خائن، اخاذ و دزد قلمداد میشد. از این جهت منفور و مطرود بود و خودش هم این رو میدونست. دولت روم برای جمع‌آوری مالیات از یهودیان باجگیر استفاده میکرد. از این جهت مردم اونها رو خائن میدونستن و نه تنها این، باجگیران مبالغ اضافی علاوه بر آنچه دولت تعیین کرده بود از مردم میگرفتن و بقیه مبلغ رو به جیب میزدن. بنابراین این رشوه خوار اخاذ هم بود. مردم اونقدر از باجگیران متنفر بودن که تلمود میگوید دروغ گفتن به یک باجگیر کار درستی است. هیچ باجگیری مجاز به شهادت در دادگاه نبود، چون همه میدونستن که دروغگو هستن و رشوه میگرفتن. باجگیران حق ورود به کنیسه یا معبد رو نداشتن چون از خدا جدا شده بودن. در لوقا باب 18 شخص گناهکاری رو میبینیم که از دور به سینه خود میزنه و از خدا میخواد که به او رحم کنه. اونها بدترین مردم جامعه بودن چون
به ملت خود پشت کرده و تبدیل به افراد شروری شدن. مردم در سیستم بتپرست سرکوبگر روم یک خدای دروغین یعنی امپراتور رو پرستش میکردن. باجگیران خائن در اون جامعه دو نوع بودن. نوع اول گبای نام داشتن. اونها مالیات بر دارایی، بر درآمد برای رأیگیری رو از مردم وصول میکردن. باجگیران نوع دوم مخص نام داشتن. اونها باجگاهشون رو در معابر و گذرگاه‌هایی که محل عبور بود میگذاشتن و از تمام اقلام وارداتی، صادراتی، خریداری شده، فروخته شده مالیات میگرفتن. اونها برای جاده‌ها، پل‌ها و بنادر، حتی برای تعداد محور درشکه‌ها عوارض تعیین میکردن. علاوه بر این برای بسته‌ها، نامه‌ها و هرچه نامش رو ببرید مالیات میبستن. متی یکی از این مخص‌ها بود. این مخص‌ها هم دو نوع بودن. گروه اول مخص بزرگ نامیده میشد. اونها خودشون مستقیما از مردم مالیات دریافت نمی‌کردن، بلکه شخص دیگری رو استخدام می‌کردن تا براشون از مردم مالیات بگیرن. به گروه دوم مخص کوچک میگفتن. اونها مالیات رو مستقیما از مردم دریافت می‌کردن. متی باب 9 به همین گروه مخص اشاره میکنه، چون متی خودش بر باجگاه نشسته بود. نکته جالب درباره متی نام لاوی اوست که نشون میده که او واقعا سنت یهودی داشت. از این جهت در انجیل متی نقل قول‌های بیشتری از عهد عتیق نسبت به مرقس و لوقا و یوحنا دیده میشه. بنابراین متی عهد عتیق رو میدونست، به طوری که در انجیلش از 3 بخش عهد عتیق به گونه‌ای نقل قول میکنه که فقط یک یهودی میدونست. این 3 بخش شامل قانون یا شریعت، پیامبران و نوشته‌های مقدس میباشه. متی قانون خدا را در عهد عتیق پس میدونست، ولی نمیدونیم که تا چه حد به مسائل روحانی علاقمند بود. اما هنگامی که عیسی در آیه 9 به او میگوید دنبال من بیا، او فوراً برخاست و عیسی رو دنبال کرد. حالا توجه داشته باشید که چه نکته مهمی در این ماجرا دخیل هست. اول اینکه متی حرفش رو ترک کرد. او وضعیت سایر شاگردانی که ماهیگیر بودن رو نداشت، چون اگر اونها درباره پیروی از مسیح تجدید نظر میکردن همیشه میتونستن به شغل ماهیگیریشون برگردن. در واقع اونها در انجیل یوحنا باب 21 همین کار رو کردن. همه اونها به ماهیگیری برگشتن. بعد خداوند به اونها نشون داد که نمیتونن با او چنین کنن. یعنی اون ماهیگیریان ماهر تمام طول شب نتونستن در یک دریای پر از ماهی حتی یک ماهی صید کنن. انگار خدا جواز کسبشون رو باطل کرده بود. ولی در مورد متی اینطور نبود. او هرگز نمیتونست به باجگاه خودش برگرده، چون هنگامی که متی از اون میز یا باجگاهش دور شد، دولت روم روز بعد شخص دیگر رو در اونجا قرار داد. به قول معروف متی پل پشت سرش رو خراب کرد که نتونه برگرده. در آیه 10 متی بعد از اینکه عیسی او رو به پیروی از خودش دعوت میکنه، باجگیران و گناهکاران رو جمع و به افتخار عیسی مسیح میهمانی برپا میکنه. فریسیان از معاشرت عیسی با این گروه افراد اعتراض کردن و گفتن آقا چرا تو با باجگیران و گناهکاران نشستی؟ عیسی به اونها پاسخ داد که اونها هستن که به پزشک نیاز دارن. مسیح ادامه میده و میگه که من نیامدم تا عادلان بلکه تا گناهکاران را نجات دهم. یادتون میاد؟ بنابراین موضوع در اینجا اعتراف به گناه، توبه و دریافت بخشش خداست و متی خود رو در رأس این ماجرا قرار میده، چون این مشکل اصلی اون بود. هیچ کس در دنیا بهتر از متی به گناه و گناهکار بودنش در اون موقع واقف نبود. او میدونست که یک گناهکاره، میدونست که به مردمش خیانت کرده و شدیداً میخواست از این وضعیت خارج بشه. متی به دنبال فرصتی بود تا بتونه از این وضعیت آزاد بشه. از اونجایی که او در شهر کفرناهم زندگی میکرد، در مورد عیسی و پیامش با خبر شد. وقتی عیسی نزد متی اومد و گفت مرا متابعت کن، متی میدونست که مسیح آماده
بخشیدن گناهش است. از این جهت آماده بود تا با حرفه خودش و هر وابستگی دیگه‌ای که داره خداحافظی کنه، چون بخشش خدا رو به شدت میخواست. مسیح قلب تشنه متی رو دید. دنیا متی رو به زیر کشیده بود. متی اسیر و گرفتار بود. خود رو آنچنان آلوده کرده بود که هیچ کس نمیتونست او رو از اون منجلاب بیرون بکشه. این فقط کار خدا بود. از این جهت عیسی مسیح نزد او رفت و از او دعوت کرد که نزد من بیا، مرا پیروی کن. پس نتیجه میگیریم که خدا از گناهکاران بدبخت، فاسد و نفرت انگیزترین افراد جامعه که مایل به دریافت بخشش الهی هستند مثل متی استفاده میکنه. این مطلب ما را به آخرین نفر در گروه دوم میرسونه. اسمش توماست. اکثرا او رو با لقب تومای شکاک میشناسیم، ولی برعکس اون چه به نظر میاد او شخص بهتری است. باید گفت که اکثر مردم واقعا توماس رو درک نمیکنن. متی، مرقس و لوقا مطلبی درباره توما به ما نمیدن، اما یوحنا قلب او را برایمون آشکار میکنه. در انجیل یوحنا به 3 متن بسیار کوتاه نگاه میکنیم درباره توما. اول به یوحنا باب 11 میریم. یوحنا باب 11 آیه 14 الی 16. آنگاه عیسی به طور واضح فرمود ایلعازر مرده است و من خوشحالم که در کنار او نبودم، چون مرگ او یک بار دیگر به شما فرصت خواهد داد که به من ایمان آورید. حال بیایید نزد او برویم. یکی از شاگردان او به نام توما که معنی اسمش دوقلو بود به شاگردان دیگر گفت بیایید ما نیز برویم و با او بمیریم. در اینجا توطئه کشتن عیسی چیده شده، ولی چون هنوز زمان او نرسیده مجبور شد با شاگردانش از اورشلیم خارج بشه. اونها در کنار رودخانه اردن هستن و فشار جمعیت فوق‌العاده بود. در اون حین از اونجایی که عیسی به طور خاص ایلعازر رو دوست داشت به او خبر دادن که او بیمار هست. آیه 14 میگوید که عیسی منتظر ماند تا زمان مرگ ایلعازر فرا برسه و سپس میگوید ایلعازر مرده است. و جالب اینجاست که در آیه بعد یعنی آیه 15 عیسی به شاگردانش میگوید، متی باب 11 آیه 15، و من خوشحالم که در کنار او نبودم، چون مرگ او یک بار دیگر به شما فرصت خواهد داد که به من ایمان آورید. حال بیایید نزد او بروید. در اینجا هم با ضعف شاگردان روبرو میشیم. اونها همیشه به نوعی به آشکار شدن قدرت عیسی نیاز داشتن. بنابراین مسیح میگه که ایلعازر مرده است و بعد ادامه میده در آیه 16 چنین میگه. یوحنا باب 11 آیه 16. یکی از شاگردان او به نام توما که معنی اسمش دوقلو بود به شاگردان دیگر گفت بیایید ما نیز برویم و با او بمیریم. عبارت یونانی دیدیموس برگردان یونانی نام آرامی توما یعنی توماس هست و هر دو به معنای دوقلو هستند. در رابطه با عبارت دوقلو در کنار نام توماس یه نکته جالب وجود داره. یوحنا 3 بار در انجیلش، اول در همین جا یعنی یوحنا باب 11 آیه 16، بار دوم در یوحنا باب 20 آیه 24 و بار سوم در یوحنا باب 21 آیه 2 این عبارت دوقلو رو کنار نام توما به کار میبره. ذکر مکرر این نام نه تنها بر فردیت توما در میان 12 رسول تاکید میکنه، بلکه حضور یک شاهد عینی رو هم میرسونه. یوحنا با قرار دادن عبارت دوقلو در کنار نام توما اعتبار و موثق بودن شهادت رستاخیز رو تقویت میکنه، به طوری که غیبت اولیه توما در یوحنا باب 20 آیه 24 ارزش اثباتی اعتراف بعدی او رو افزایش میده. یعنی یک فرد شکاک به یک مدافع شاهد عینی تبدیل میشه. تقارن ادبی این ماجرا یعنی غیبت، درخواست اثبات،
رویارویی و اعتراف به هدف پیام انجیل یوحنا کمک زیادی میکنه. پیام انجیل یوحنا در یوحنا باب 20 آیه 31 اشاره شده که میفرماید اینقدر نوشته شد تا ایمان آورید که عیسی مسیح و پسر خداست و تا ایمان آورده به اسم او حیات یابید. حالا برگردیم به یوحنا باب 11 آیه 15 که مسیح میگوید من به خاطر شما خوشحالم که هنگام مرگ ایلعازر آنجا نبودم، چون حالا شما با مشاهده یا دیدن این واقعه، این معجزه باور میکنید و در خاتمه به شاگردانش میگه که حالا بیایید آنجایی که جسد ایلعازر هست بریم. منزل ایلعازر حدود 3 کیلومتری شرق اورشلیم بود. این خبر برای شاگردان ترسناک بود، چون برای اونها حکم خودکشی داشت. حتما به یه دیگه میگفتن اوه رفتن به سمت اورشلیم یه خودکشی است، ما نمیتونیم به اورشلیم برگردیم. نتیجه اینه که اونها به نوعی شروع به فروپاشی میکنن. شاید برخی از اونها بهانه‌ای بیارن تا از همراهی کردن با عیسی برای رفتن به اون سمت شانه خالی کنن. ولی توما به سایر شاگردان میگه که بیایید برویم تا با او بمیریم. از این گفته توما میشه به چند نکته پی ببریم. نکته اول این که توما بدبینه، چون او باور داشت که با رفتنش خواهد مرد. نکته دوم شجاعت توماست. اگر توما خوشبین می بود برای رفتن شجاعتی لازم نداشت، چون باور داشت که نمی میره. اما از اونجایی که او به استقبال مرگ میره میشه به شجاعت او پی برد. و نکته سوم از این سخن توما به عشق عظیم توما نسبت به عیسی مسیح پی میبریم. اون نمیتونست زندگیش رو بدون مسیح تصور بکنه. به عبارتی اگر قراره که عیسی مسیح بمیره پس بهتره با او بمیریم، چون بدون او زندگی مفهومی نخواهد داشت. آقای مکارتور میگوید از این گفته توما شاید بشه گفت که محبت توما مانند محبت یوحنا به مسیح بود. چنین عشق عمیق و شدید برای عیسی که اون نمیتونه زندگی بدون مسیح رو تحمل بکنه، از این جهت به سایر شاگردان میگه که بیایید با او برویم. اینها کلمات عشقه. او معتقد بود که میتونه بمیره و با عیسی باشه. توما هیچ توهمی نداشت. او مثل سایر شاگردان بوی مرگ رو احساس میکرد، ولی حاضر بود بمیره. یک مرد شجاع و یک مرد عاشق بود. نمیخواست از مسیح جدا بشه. او هرگز نمیتونست به عیسی خیانت کنه. حالا بیایید به یوحنا باب 14 بریم. در اینجا عیسی به شاگردانش پیام کوچکی میده. به اونها میگه که نگران و مضطرب نباشید. به خدا اعتماد بکنید. من میرم و برایتان مکانی مهیا میکنم. آنگاه دوباره میام و شما رو با خودم میبرم تا جایی که هستم شما هم باشید. و او اضافه میکنه که جا و راهی که میرم شما میدانید. خب وقتی اینها را به شاگردان میگه، اون وقت توما در آیه 5 میگه، یوحنا باب 14 آیه 5، توما گفت نه، نمیدانیم. ما اصلا خبر نداریم شما کجا میروید. پس چطور میتوانیم راه را پیدا کنیم؟ این همون قلبی است که میگوید خداوندا جایی نرو که ما نتونیم بیایم. اشاره به همان فکر توما که ما باید از تو جدا بشم. یه جورای اعتراض به گفته مسیحه. توما به گونه‌ای از اون چه مسیح میگه ناراحت و نگران میشه. به گونه‌ای داره به مسیح میگه که شما میخواید برید و ما نمیدونیم که کجا هستید یا چگونه به اونجا برسیم. به نظر میرسه که در اینجا قلب توما شکسته میشه. به عبارتی قلب یا فکر توما یه جورای گیج شده و منفیه. و جالبه که در این گفته توما باز همون بدبینی، همون عشق و محبت نسبت به مسیح رو شاهدیم. عیسی در پاسخ به توما چی میگه؟ در یوحنا باب 14 آیه 6 میفرماید عیسی بدو گفت من راه و راستی و حیات هستم.
هیچ کس نزد پدر جز به وسیله من نمی آید. به عبارتی مسیح به او میگه من خودم تو رو به آنجا میبرم چون من راه هستم. لازم نیست بترسی، من با رفتنم تو رو ترک نمی کنم. میتونید حدس بزنید که وقتی عیسی مرد برای توماس چه اتفاقی افتاد؟ توماس گفت من میدونستم او مرد و من نمردم و او جایی رفت که من نمیدونم کجاست. اون چی که ازش میترسیدم به حقیقت پیوست. خیلی از ماها یه همچین تصوراتی داریم. بعضی موقع به یه بنبستایی میخوریم تو زندگی که نمیدونیم چیکار کنیم. فکر می‌کنیم خدا ما رو ترک کرده، دیگه نیست. احساس میکرد که به او خیانت شده. حس طرد شدن و رها شدن میکرد و این شکستگی از روی عشق بود، چون او رو دوست داشت. او زخمی بود و نمیخواست در جمعیت باشه. بنابراین خود رو از سایر شاگردان دور کرد. از این جهت هنگامی که شاگردان جمع شده بودن او اونجا نبود. حالا بیاین به سومین و آخرین مطلب در مورد توما در یوحنا باب 20 نگاه کنیم. یوحنا باب 20 آیه 24 میگوید توما معروف به دوقلو که یکی از 12 شاگرد مسیح بود آن شب در آن جمع نبود. توما افسرده در جای دیگری دور از جمعیت بود، چون عمیقاً مسیح رو دوست داشت. حاضر بود که با عیسی بمیره اما عیسی بدون او مرد. او میخواست با عیسی بره اما عیسی بدون او رفت و حالا ظاهراً به او ثابت شد که بدبینیش بی دلیل نبوده. یوحنا باب 20 آیه 25 پس شاگردان دیگر بدو گفتند خداوند را دیده ایم. آیا تا به حال سعی کردید که با کسی که افسرده است صحبت کنید؟ خیلی سخته. در یوحنا باب 20 آیه 25 توما میگوید من که باور نمی کنم تا خودم زخم میخای صلیب را در دستهای او نبینم و انگشتانم را در آنها نگذارم و به پهلوی زخمیش دست نزنم باور نمی کنم که او زنده شده است. حالا توما بدبینه، اما قبل از اینکه به او حمله کنیم باید به خاطر بیاریم که هیچ یک از شاگردان تا زمانی که عیسی را ندیدند ایمان نیاوردند. در راه امواس در لوقا باب 24 2 نفر از پیروان مسیح در مسیر ترک اورشلیم خداوند با اونهاست و اونها به خاطر مرگ او ناراحتند و باور نمی کنند تا اینکه مسیح رو دیدند. پس توما رو به شک و تردید متهم نکنیم. او شخص بدبین و عاشقی است. این وضعیت بهتر از شک و تردید بدون عشق است، چون میگوید میخواهم قبل از اینکه باور کنم او رو ببینم و از این رو خداوند این آرزوی قلبی توما رو برآورده میکنه. در آیه 26 انجیل یوحنا باب 20 میگوید یک شنبه هفته بعد باز شاگردان دور هم جمع شدند. این بار توما نیز با ایشان بود. باز هم درها بسته بود که ناگهان عیسی را دیدند که در میانشان ایستاد و سلام کرد. عیسی رو به توما کرد و فرمود انگشتت را در زخم دستهایم بگذار، دست به پهلویم بزن و بیش از این بی ایمان نباش، ایمان داشته باش. توما گفت ای خداوند من، ای خدای من. 8 روز بعد که شاگردان جمع بودن توما هم با اونها بود. این مطلب نشون میده که توماس نمیخواست دیگه از هیچ تجربه و واقعی که سایر شاگردان با اون روبرو میشدن غافل بمونه. البته که مسیح با هر کدام از ما ملاقات‌های شخصی میکنه، ولی در اینجا هدف عیسی شاگردسازی است. او میخواد که اتحاد و همبستگی شاگردانش رو تقویت بکنه. متی باب 18 آیات 19 و 20 میفرماید این را نیز به شما میگویم اگر 2 نفر از شما اینجا بر روی زمین درباره چیزی که از خدا میخواهید یک دل باشید، پدر آسمانی من آن را به شما خواهد داد. چون هر جا که 2 یا 3 نفر به نام من جمع شوند من آنجا در میان آنها هستم.
بنابراین همونطور که در یوحنا باب 20 خوندیم، خداوند آرزوی قلبی توما رو برآورده کرد و شخصا توما رو به نام صدا زد و جای زخم‌های دست و پهلویش رو به او نشون داد و از او خواست که اونها رو لمس کنه تا مطمئن بشه آنچه میبینه در عالم خیال یا وهم نیست. مسیح به هر کس که قلباً بخواد این چنین رفتار خواهد کرد. اعتراف توما بسیار عظیم بود. او خداوندی مسیح رو اعتراف کرد و عیسی مسیح در پاسخ به توما چنین گفت. در یوحنا باب 20 آیه 29 میخونیم که میفرماید: عیسی به او فرمود: بعد از اینکه مرا دیدی ایمان آوردی، ولی خوش به حال کسانی که ندیده به من ایمان میآورند. این سه روایتی که در مورد توما از انجیل یوحنا باب‌های 11 14 و 20 مطالعه کردیم، روند رشد روحانی توماس رو برامون آشکار میکنن، به طوری که از وفاداری انسانی آغاز شد، از سردرگمی فکری عبور کرد و در نهایت به تسلیم کامل الهیاتی ختم شد. این روند رشد روحانی رو میشه در فیض مؤثر خدا مشاهده کرد، جایی که خداوند با صبر و پایداری شک شاگرد خود رو به ایمانی راسخ تبدیل میکنه. توما در این سه مرحله، هنگامی که نسبت به شرایط بدبین بود ولی به خداوندش شجاعانه وفادار بود، هنگام پریشانی صریح و متفکر بود و در مقابل شک او به ایمان و یقین رسید، به طوری که در یوحنا باب 11 16 توما وفاداری شجاعانه از خود نشون داد و حاضر عیسی رو در نزدیکی اورشلیم تا دل خطر همراهی کنه. در یوحنا باب 14 آیه 5 در شام آخر توما با یک سوال صادقانه و اعتراف به نادانیش از پریشانی فکری عبور میکنه و با عیسی به عنوان راه و راستی و حیات روبرو میشه. و در یوحنا باب 20 او بر شواهد دست اول از عیسی مسیح قیام کرده اصرار می‌ورزه و به اوج یک اعتراف کلیدی، یعنی سرور من و خدای من، در یوحنا باب 20 آیه 28 میرسه. این اعتراف بالاترین اعتراف مسیح شناسی از سوی هر یک از شاگردان در انجیل 4 هست و تایید الهی بر الوهیت کامل مسیح ارائه میده. بلافاصله پس از آن عیسی با مژده‌ای پاسخ میده و میگوید خوشا به حال کسانی که ندیده به من ایمان بیارن. یوحنا باب 20 آیه 29. این امر سیر ایمانی توما رو به عنوان الگویی قرار میده که ایمانداران آینده رو از دیدن به ایمانی مبتنی بر شهادت رسولان هدایت میکنه. نویسندگان اولیه مسیحی مانند اوریجن، اوسیبیوس و کتاب اعمال توما خدمات بعدی توما رو به سمت شرق، ابتدا به ایران و پارت و سپس تا هند نقل میکنند. جوامع ساکن در امتداد ساحل مالابار ریشه‌های خود رو به موضع‌های او نسبت میدن و سنتی قوی شهادت او رو در نزدیکی چنای امروزی میدونه، در حالی که کتاب مقدس در مورد این زحمات بعدی سکوت میکنه و مطلبی نمیگه. اسناد تاریخی ثابت میکنن که تومای مبشر با مشخصات کتاب مقدسیش هماهنگ هست، به طوری که وقتی متقاعد شد پیام انجیل رو به دورترین نقاط زمین رسون. تاریخ کلیسا به ما میگوید که توما انجیل مسیح رو تا هندوستان موعظه کرد و در نهایت به شیوهی بسیار خاص درگذشت. مخالفین مسیح به دلیل ایمانش او رو با نیزه به قتل رسوندن. این امر میتونه برای شخصی که جای نیزه رو بر بدن خداوندش لمس کرده نوعی نقطه اوج باشه. بنابراین از مطالعه شخصیت توما میتونیم نتیجه بگیریم که عیسی مسیح قیام کرده
جستجوی صادقانه ما رو میپذیره. اگر سوالاتمون رو با فروتنی پیگیری کنیم میتونیم به اعتمادی یا اعتقادی عمیق‌تر برسیم. ایمان واقعی بر شواهد عینی در رستاخیز عیسی مسیح تکیه داره که از طریق شاهدان قابل اعتماد منتقل شده. و سوم، شجاعت و شک میتونن در یک قلب همزیستی داشته باشن. هر دو از طریق رویارویی مستقیم با عیسی مسیح دگرگون میشن. و چهارم، اعتراف بزرگ سرور من و خدای من پاسخی مختصر و کافی به هر چالش مسیح شناسی ارائه میده که عبادت و الهیات رو استوار میکنه. پنجم، هر ایماندار مانند دوقلوی همنام توما برای به تصویر کشیدن مسیح به جهان فرا خوانده شده تا هم زندگی و اعتقاد شخصیش و هم پیام جهانی انجیل رو به دنیا اعلام بکنه. پس پاسخ ما به این سوال که خدا از چه نوع افرادی استفاده میکنه این هست که خدا از گناهکاران منفوری مانند متی و افراد بدبین و عاشقی مثل توما استفاده میکنه. همینطور اون میتونه از همه ما در هر شرایطی که هستیم استفاده بکنه. خب عزیزان، جلسه آینده ادامه مطالب رو از متی باب 10 آیات 3 و 4 با معرفی یعقوب پسر حلفی، یهودا لبی ملقب به تدی و شمعون غیور پی خواهیم گرفت. فیض خداوند عیسی مسیح با همه ما باشد و بماند. خدا نگهدار.